الله تبارک و تعالی در امت پیغمبر در رأس هر 100 سال یک مجدد پیدا میکنه. مجدد میشناسه؟ کسی را الله پیدا میکنه که دعوت به دین الله میده، به سنت رسول الله میده، مبارزه میکنه، مقابله میکنه. مثل شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله واقعا مجدد بود و صفاتی که برای مجدد است شیخ الاسلام هست. بعد از او مجدد یقینا محمد ابن عبدالوهاب. اگر کسی انصاف داشته باشه کارا و کارنامه های از او را مطالعه بکنه، بعد از او درک میکنه که مجدد هست یا نه. لیکن امروز استعمار گرفت او را آنقدر بد معرفی کرده که حالی کس خود گفته نمیتونه. محمد ابن عبدالوهاب اگر خوب گفتی بس دیگه خلاص شدی، تو از دین برآمدی. حالان که نه، ما خوش نه بچه کاکای ماست نه بچه مامای ماست، نه کدام تنظیم داره که ما در او شامل باشیم. بله، قربانی خیلی قوی داده، فداکاری قوی کرده در احیای سنت کی رسول الله و در نشر اشاعت توحید الله و محو کردن شرک. از او خاطر ما به خاطر رضای الله قطش دوستی میکنیم. على خير ملة على ملة الإسلام.